خب در این ویدیو می‌خوایم نگاهی بندازیم به سربرگ فایل. برای این کار MSP رو باز می‌کنیم و روی سربرگ فایل کلیک می‌کنیم. خب در اینجا در ابتدا همون چیزهای قدیمی رو می‌بینید که مورد انتظار هست. چیزایی مثل باز کردن و بستن و سیو کردن و از این دست. بذارین دونه دونه اینها رو با هم بررسی بکنیم. سربرگ اول اینفوه یا اطلاعات. در اینجا شما میتونید اطلاعات کلی پروژه رو در این سمت راست مشاهده بکنید. تاریخ شروع پروژه، پایان پروژه طبق برنامه زمانبندی و اطلاعات دیگه مثل اولویت اون رو مشاهده بکنید. در صورتی که پروژه اینفورمیشن کلیک بکنید و پروژه استاتستیکس یا آمار پروژه رو کلیک بکنید، پنجره‌ای به همین نام باز میشه و در اینجا شما میتونید اطلاعات پروژه رو، حالا این پروژه ما خالی هست، اطلاعات پروژه رو به صورت خاص مشاهده بکنید. مثلا شروع پایان اون در حالت فعلی چقدر هست، طبق بیسلاین، طبق واقعیت و اطلاعات کلی در مورد مدت زمان کار و هزینه. اطلاعات آماری و پیشرفتی به صورت کلی در این نما مشخص است. قسمتی وجود داره به اسم ارگانایزر. در اینجا شما میتونید خیلی از چیزهایی رو مثل نماها، گزارش‌ها، فیلترها، تقویم‌ها رو بین پروژه‌هایی که از قبل ساختین کپی بکنید. مثلا فرض کنید یک نما رو من در یک پروژه ساختم، قبلا ازش استفاده کردم، حالا می‌خوام توی پروژه جدیدم ازش استفاده بکنم. به راحتی میتونم اون رو در پروژه جدید کپی بکنم و از اون در پروژه جدیدم استفاده بکنم. ما بعداً به این پنجره برمیگردیم و بیشتر در موردش صحبت می‌کنیم. گزینه بعدی نیو یا جدید هست. خب همونطور که انتظار میره شما میتونید یک پروژه جدید رو از اینجا ایجاد بکنید. در ویدیوی بعدی ما در مورد نحوه ایجاد کردن پروژه جدید صحبت خواهیم کرد. گزینه بعدی اوپن یا باز کردن هست. در اینجا میتونید پروژه هایی که قبلا باز کردین رو مشاهده بکنید یا اینکه پروژه رو از کامپیوترتون باز بکنید. در صورتی که یک پروژه رو زیاد دارین استفاده میکنید و دارین همیشه روش کار میکنید، میتونید روی اون وایسین و این علامت پین رو بزنید. در این صورت این به بالای لیست ریسنت پراجکتس یا پروژه اخیر شما دوخته میشه. شما به راحتی میتونید هر وقت که باز کردین MSP رو روی اون کلیک بکنید و روی طرحتون کار بکنید. گزینه بعدی سیو هست که برای سیو کردن خواهد بود. ما میریم سراغ سیو است. در اینجا میتونید پروژهتون رو درون کامپیوتر یا جاهای دیگه که در مورد صحبت میکنیم ذخیره بکنید. پرینت. در اینجا همون نمایی رو که همیشه توی همه برنامه‌های خانواده آفیس می‌بینید رو مشاهده می‌کنید. در سمت راست یه پرینت پریویو یا این نمای کلی از اون چیزی که توی پلنتون اتفاق می‌افته رو می‌تونید ببینید و در این قسمت می‌تونید تنظیماتش رو مشخص بکنید که نوع پرینترتون چیه، از چه صفحه‌ای می‌خواید استفاده بکنید، از چه کاغذی و حتی اینکه حاشیه اون به فرض مارژین یا حاشیه اون چقدر باشه. می‌تونید اینها رو تعریف بکنید در این قسمت. و در نهایت تعداد کپی‌هایی که لازم دارین رو انتخاب بکنید و دکمه پرینت رو بزنید تا پرینت رو از برنامه زمانبندی یا نمایی که به شکل فعال هستش رو تهیه بکنید. یه مشکلی که فقط توی نما هست این که این قسمت تنظیماتش حذف نمیشه تا شما پرینت پریوی بزرگتری رو ببینید. در صورتی که مانیتورتون کوچیک باشه نمای خوبی مشاهده نمی‌کنید مگر اینکه اون رو پرینت بکنید. در قسمت شیر شما میتونید این رو به صورت یک ایمیل اتچش بکنید به یک ایمیل و اون رو ارسال بکنید. در قسمت اکسپورت یا صادر کردن پروژهتون رو میتونید به شکل PDF صادر بکنید تا هر کسی بتونه اون رو ببینه یا پروژه رو به صورت فایل های با فرمت های متفاوت ذخیره بکنید. خب کلوز هم که مشخصه برای اینکه نرم افزار یا طرحتون رو کاملا ببندید. در صورتی که بخواید ویژگی ها و گزینه های بیشتری رو برای طرحتون یا کل پروژهتون تنظیم بکنید و تغییر بدین، باید به قسمت آپشنز یا گزینه ها بیایید. در اینجا پنجره‌ای باز میشه که با کلیک روی هر کدوم از این سربرگ‌ها شما میتونید تنظیمات خاصی رو انجام بدید. ما بارها در طول این آموزش برمیگردیم به این نما و تنظیمات رو توی اینجا انجام میدیم. پس همینطور که دیدین سربرگ فایل سربرگی هست که در اون همه عملگرهای برای مدیریت فایل زمانبندی رو میتونید در اون پیدا بکنید. تنها تفاوتش با بقیه تب‌های سربرگ‌ها این هستش که با زدن روی این دیگه شما نمیتونید روی برنامه زمانبندیتون کار بکنید و کل صفحه رو میپوشونه. برای اینکه به نمای پروژه برگردیم روی این علامت برگشت کلیک میکنید.